الاسلام یجب ما قبله داریم، اما کلمه الایمان یجب ما قبله ظاهرا نداریم. فقط از روایاتی که داره که اگر کسی از عامه مستبصر شد این نمیخواد گذشته ها را اعاده کنه، وقت مضمون الایمان یجب ما قبله هست. وقت در این خلافه بین فقها که آیا اون نماز و روزه ها و حج و اعمالی که به مذهب خودش سابقا انجام داده اون اعاده نمیخواد، چون استثناء شده فقط زکات که اونو باید اعاده کنه، یا اینکه نه مطلقه حتی اگر نخونده، حتی اگر به مذهب سابق باطل انجام داده اونام اعاده نمیخواد. بعضی تصریح کردن از باب اینکه الایمان یجب ما قبله مستفاد از ادله است، مثل الاسلام یجب ما قبله میمونه. چطور اگه مسلمان شد هیچی براش واجب نیم، حالا این مسلمان شده کافر واجبه الان غسل جنابت کنه؟ تصریح کردن که نه، البته بعضی گفتن آره باید بکنه. اما این ما چون اطلاق داره الایمان یجب ما قبله هم مستفاد از ادله است، لذا حتی اگر نماز نخونده روزه نگرفته جماعتی تصریح کردن، ببینید الفقه مرحوم اخوی نقل کردن، گفتن اونام نمیخواد، یعنی میشه یه ولادت جدیده. گفتن اینه مگه کفار مکلف به فروع نیستن؟ بنابر قول معروف، نه یک قولی. اون قول دیگه که مکلف به فروع نیستن قائلش کمه. فقط کافر شرط صحت فروع ازش اسلامه، مثل که شرط صحت نماز وضوءه. خلاصه ما باشیم و اطلاق ما یه موصول قاعدش نبگیم یه ولادت جدید است هیچی نمیخواد مگر دلیلی داشته باشه، مثل در زکات دلیل داره.